امشب در 24 ادامه تلاش‌های آمریکا برای بستن راه‌های نفوذ تهران در منطقه. مارکو روبیو میگه نیروهای بین‌المللی در غزه باید از کشورهای مورد اعتماد اسرائیل تشکیل بشن. Not war, not war, not war. ونزوئلا تحت فشار ترامپ و نگران از عملیات نظامی آمریکا. مادورو از واشنگتن خواسته از عملیات نظامی صرف نظر کنه. این مجلس چند درصد مردمن؟ چقدر مگه رأی اینا دارن؟ حالا اصلا رأی هم دارن. و ادامه انتقادهای حسن روحانی از سیاست‌های حاکمیت. او میگه حالا که احتمال جنگ کم شده، جمهوری اسلامی بد اخلاقی رو از سر گرفته. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. در میانه تلاش‌ها برای پایان جنگ غزه، وزیر خارجه آمریکا در سفر به اسرائیل گفته کشورهایی که از توافق آتش‌بس حمایت می‌کنند، همصدا معتقدند حماس نباید در آینده این منطقه نقشی داشته باشه. مارکو روبیو در بازدید از مرکز هماهنگی نظارت بر آتش‌بس گفته کشورهای بیشتری آماده عادی‌سازی روابط با اسرائیلند، اما این گام به پایان جنگ و توافقی جامع‌تر در منطقه وابسته است. او همزمان تاکید کرده تشکیلات خودگردان فلسطینی هم بخشی جدایی ناپذیر از ساختار ملی فلسطینیانه و نمیشه اون رو نادیده گرفت. ما با 30-40 سال تروریسم و مشکلات جدی در این منطقه روبرو هستیم. درباره نقش تشکیلات خودگردان فلسطین در آینده غزه باید بگم این قضیه هنوز مشخص نشده. به هر حال اون سازمان هم باید تغییراتی رو در ساختار خودش انجام بده. اما اون چیزی که روشنه اینه که حماس نمیتونه هیچ نقشی در آینده غزه داشته باشه. هیچ فرد یا گروه تروریستی که هدفش تهدید امنیت اسرائیل نمیتونه در آینده غزه نقش داشته باشه. همه کشورهای امضا کننده توافق بر سر این موضوع اتفاق نظر دارن. در همین حال سازمان ملل میگه تعداد کامیون‌های حامل کمک‌های بشردوستانه به غزه بسیار کمتر از حداقل‌های مورد نیازه. این سازمان از اسرائیل خواسته اجازه ورود کمک‌های لازم رو بده. بر اساس گزارش‌ها بسیاری از فلسطینیان ساکن نوار غزه هنوز برای دسترسی به غذا و آب آشامیدنی مشکل دارن. مرضیه حسینی خبرنگارمون از کنگره آمریکا به ما پیوسته. مرضیه شرایط همچنان بسیار شکننده است. وزیر خارجه آمریکا میگه که حماس نمیتونه نقشی بازی کنه، هرچند میگه تشکیلات خودگردان فلسطینی رو نمیشه نادیده گرفت. همینطوره، ولی با همه این شکنندگی فرداد، من فکر می‌کنم که آقای ترامپ در کل دوران ریاست جمهوریش هیچ چیزی رو بیشتر از صلح در غزه نخواسته و نمیخواد. الان 24 روز هست که دولت آمریکا تعطیله. آقای ترامپ 10 دقیقه وقت نگذاشته با این دموکرات‌ها بشینه ببینه مشکل کجاست، اما تقریبا تمام کابینه رو به نوعی درگیر مسئله غزه کرده. می‌دونیم که هفته بعد خودش رفته بود، هفته قبل خودش رفته بود اسرائیل، روز دوشنبه آقای ویتکاف رفت، آقای کوشنر رفت اسرائیل، بعد از اون روز چهارشنبه آقای ونس رفت و همین لحظه هم آقای روبیو در اسرائیل هست. میدونیم که در حال مذاکره هستن، صحبت میکنن. همون وضعیتی که مطبوعات آمریکا به سخره میگیرن، میگن دولت آمریکا داره بیبی سیتینگ میکنه، مثل که آقای نتانیاهو یک کودکی هست که آمریکا به شدت و به دقت بالای سرش وایساده که خرابکاری نکنه که این وضعیت بخواد مختل بشه. حرفی که آقای مارکو روبیو امروز زد در کنفرانس مطبوعاتی خودش در اسرائیل این بود که اولا پلن بی وجود نداره، تنها گزینه همین گزینه است و باید به کار ببندیمش و باید جواب بده و تاکید کرد همه کشورها خواهان این هستن که نقش حماس در آینده غزه محدود باشه. خیلی شبیه مصاحبه‌ای هست که ما امروز اینجا با سناتور تابرویل داشتیم و اون هم تاکید کرد حالا نه حماس از جمهوری اسلامی نام برد، گفت جمهوری اسلامی در شرایط فعلی و احتمالاً در شرایط آینده غزه نقشی نخواهد داشت و به حاشیه رانده شده. بریم مصاحبه رو ببینیم و برگردیم. درگیری میان اسرائیل و حماس بخشی از نبردی 2000 ساله در منطقه است و نمیشه اونو با یک آتشبس کوتاه مدت یا توافق صلح سریع حل کرد. گروگانها رو آزاد کردیم که مهمترین موضوع بود. حالا امیدواریم بتونن گفتگو کنن و به یه نتیجه‌ای برسند. ایران در حال حاضر نقش مهمی نداره. همانطور که رئیس جمهور ترامپ گفت هیچ مذاکره‌ای با تهران در جریان نیست. قطر و عربستان سعودی نقش پررنگ‌تری دارند. شاید بتونیم توافق ابراهیم رو دوباره برقرار کنیم که به نظر من خیلی مهمه، اما اوضاع هنوز آشفته است.
خب فرداد الان 14 روز تقریبا میگذره از زمانی که این معاهده صلح امضا شده. میدونیم که هنوز اجساد 13 تن از گروگان‌ها توسط حماس بازگردانده نشده و به خاطر این هست که میگن این مذاکرات بسیار شکننده است. اما چیزی که آقای مارکو روبیو امروز در سفرش گفت و آقای جی دی ونس 2 روز پیش در اسرائیل گفت این هست که ما میدونیم حداقل وضعیت به چه صورت قرار هست مدیریت بشه. امروز وزارت خارجه آمریکا اعلام کرد که ما میدونستیم از قبل قرار هست 200 سرباز آمریکا در جنوب اسرائیل مستقر بشن تا روند این آتش‌بس رو نظارت بکنن. دیگه امروز آقای روبیو گفت که در کنار این 200 سرباز شمار زیادی از دیپلمات‌های آمریکایی هم قرار هست به منطقه اعزام بشن. یه چیزی مثل یک سفارت موقت فقط برای تضمین کردن صلح مثل که آمریکا قرار هست در جنوب اسرائیل تشکیل بده. قرار هست مدیریت این تیم رو آقای استیفن فاگین، فردی که همین لحظه هم سفیر آمریکا در یمن هست، به عهده بگیره تا در یک ارتباط تنگاتنگ بین وزارت خارجه و بین وزارت جنگ دولت آمریکا روند این مذاکرات پیش بره. یک خبر دیگه هم که حالا اگرچه آقای ونس هم بهش اشاره کرد این هست که حتی روند کمک‌های بشردوستانه هم قرار هست توسط آمریکا مدیریت بشه. قرار هست 16 پایگاه مثل یک نوار کمک‌های بشردوستانه در اطراف غزه ایجاد بشه توسط آمریکایی‌ها یا حداقل با نقش گسترده آمریکایی‌ها که ضمن اینکه به مردم در داخل غزه غذا تولید می‌کنن، توزیع می‌کنن، در کنار اون در واقع حماس رو هم در یک روند مسالمت‌آمیز خلع سلاح می‌کنه، یعنی سلاح‌های اونها رو پس می‌گیرن. این ابتکاراتی هست که تا به این لحظه می‌دونیم توسط آمریکا در جریان هست. آقای کوشنر هم که داماد آقای ترامپ هست، می‌دونیم که خب بالاخره نقش بیزنس هم داره، که عملاً گفته اصلا شروع کنیم همین الان ساخت و ساز رو در غزه ایجاد کنیم، حداقل در همین بخشی که تحت کنترل اسرائیل هست ما می‌تونیم این ساخت و سازها رو ایجاد کنیم. اگرچه اسرائیلی‌ها مخالفت کردن، اما نشون میده که چقدر آمریکا مقتدر و چقدر در واقع با تمام قوا در همین لحظه در اسرائیل هست و داره تلاش میکنه که این اهتمام رو به کار ببنده. میدونیم که آقای ترامپ روز گذشته هم یک آب پاکی رو ریخت رو دست اسرائیلی‌ها. خیلی قاطع گفت هر گونه اخلالی در روند این پروسه صلح، حالا چه از الحاق کرانه باختری به اسرائیل باشه و چه هر کارشکنی دیگه‌ای توسط اسرائیلی‌ها، به این معنی هست که آمریکا دیگه هیچ حمایتی نخواهد کرد از اسرائیل. انقدر این رو تند گفت که آقای مارکو روبیو ناچار شد امروز کمی اون رو تلطیف کنه. وقتی خبرنگارا از آقای مارکو روبیو پرسیدن که یعنی اسرائیل باید اجازه بگیره از آمریکا، آقای روبیو گفت ما اسمشو نمیذاریم اجازه گرفتن، فقط داریم میگیم که ما چقدر جدی هستیم در این پروسه صلح. آمریکا حمایت کرده، اما این حمایت به نوعی در واقع مشروط هست بر این روند مذاکرات. ممنونم از همکارم مرضیه حسینی از کنگره آمریکا. اما جدا از نوار غزه، نگرانی‌ها در منطقه برای از سرگیری درگیری‌های اسرائیل و حزب الله لبنان هم با حملات دیروز اسرائیل به مناطقی از لبنان بیشتر شده. دیروز جنگنده‌های اسرائیلی یک اردوگاه آموزشی حزب الله رو در شرق لبنان هدف قرار دادند و یک روز پیش از اون هم اسرائیل با یک حمله پهپادی یکی از فرماندهان حزب الله را از بین برد. سازمان ملل میگه از زمان اجرای آتش‌بس بین اسرائیل و حزب الله تا به حال بیش از 270 نفر در حملات اسرائیل کشته شدند. علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت به ما پیوسته. آقای سعدزاده، همه نشانه حاکی از اینه که ممکنه دوباره درگیری تمام عیاری بین اسرائیل و حزب الله صورت بگیره. اگرم تمام عیار نباشه ولی ما باید منتظر بشیم که درگیری‌های بیشتری سر بگیره، چون در حقیقت ارتش اسرائیل تا حدودی فارغ بال شده از مسئله غزه، دیگه اونجوری به خودش مشغول نیست با غزه، بنابراین خودش متوجه شمال کرده و برای حمله به شمال هم دلایل بسیار کافی داره. معتقد هست که ارتش لبنان قادر نبوده حزب الله رو خلع سلاح بکنه و معتقده که حزب الله در بازسازی نیروهاش فعال هست و تمرین‌هایی داره انجام میده، حالا درست یا نادرست به جای خودش، ولی واقعیت داره که ارتش لبنان نتونسته در برابر حزب الله اونجوری که میخواد به اصطلاح ظهور بکنه. حزب الله هم بارها اعلام کرده که اسلحه‌هاش رو تحویل نخواهد داد، با اینکه ارتش لبنان به جنوب رودخانه لیتانیا آمده به صورت وسیع تا حدودی. اینو اونیفیل، نیروهای حافظ صلح سازمان ملل در جنوب لبنان هم تایید میکنن، ولی در این حال کماف سابق حزب الله یک نیروی مسلح قوی هست و جلوی روند عادی شدن رابطه به اصطلاح جهان رو با لبنان گرفته و به همین علت هم اسرائیل نگران هست و هنوز 5 منطقه تاکتیکی رو در امتداد به اصطلاح خط آبی در اشغال داره. اینه که میتونیم در روزهای آینده شاهد برخوردهای بیشتری باشیم.
همین چند روز پیش با یه دیپلمات لبنانی جا در واشنگتن صحبت می‌کرد، میگفت هیچ نشانه‌ای وجود نداره که واقعا حزب الله بخواد سلاحاش رو زمین بذاره و اگر این چنین بشه احتمال یک درگیری بزرگتر تقریبا اجتناب ناپذیره. همینطور هست. به همین علت هم آقای جوزف آون رئیس جمهور که خودش فرمانده کل ارتش بوده و مسائل نظامی وارد هست و تصمیم داره که حزب الله رو خلع سلاح کنه، همون اولی که به ریاست جمهوری رسید اعلام کرد که ما باید با خیلی آرامش و با برنامه ریزی جلو بریم، چون عجله در این کار همونطور که شما گفتید میتونه به یه جنگ داخلی منتج بشه. اینه که در مصمم بودن هم آقای نواف سرام نخست وزیر و هم جوزف آون در خلع سلاح کردن حزب الله شکی نیست، ولی اونها میخوان با برنامه آرام آرام جلو برن. شاید برنامه ارتش لبنان این است که اول مناطق سوق الجوشی رو در لبنان به اصطلاح تحت کنترل داشته باشه، بعد یواش یواش بره پای خلع سلاح. ابتدا هم از سلاح‌های سنگین شروع خواهد کرد. حزب الله هم یه تاکتیکی داره، سعی میکنه که انتخابات آینده رو، انتخابات سال آینده رو به تعقیب بندازه اگر بتونه، چون اگر انتخابات آینده بشه همه حدس میزنن که حزب الله با این نقشی که از خودش نشون داده، همین به اصطلاح نمایندگانی رو هم که در پارلمان داره و یا اهمیت سیاسی که داره یه مقدار کمتر خواهد شد. و همین علت دولت لبنان یه مشکلاتی داره، هم باید انتخابات آینده رو سازماندهی بکنه، هم حزب الله رو خلع سلاح کنه، هم اسرائیل رو آرام بکنه، هم جهان رو متقاعد بکنه که به ما کمک بکنید تا ما این کار رو انجام بدیم. بایستی ببینیم که آیا موفق خواهد شد یا نه، چون مشکل اساسی این است که بین حزب الله و اسرائیل هیچ وقت قرارداد آتش بس معذرت خواهم امضا نشده. اونچه که اتفاق افتاده فشاری است که آمریکا و فرانسه به دو طرف، یعنی به حزب الله و اسرائیل آوردن که جنگ رو تمام بکنن. بنابراین از نظر حقوقی هم هر آن امکان داره این دوتا دوباره با هم دیگه شروع کنن به جنگ کردن. ممنونم از شما. علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت. دونالد ترامپ در مصاحبه با مجله تایم گفته اگر اسرائیل کرانه باختری رو زمینه خاکش کنه تمام حمایت آمریکا رو از دست میده و پیش بینی کرده عربستان تا پایان سال به توافق ابراهیم میپیونده، چرا که به گفته او مشکلات غزه و ایران حل شده. این اظهارات بعد از اونه که پارلمان اسرائیل با 25 رأی موافق در برابر 24 رأی مخالف لایحه اولیه برای الحاق کرانه باختری رو تصویب کرد. جی دی ونس، معاون رئیس جمهوری آمریکا، گفته این تصمیم به گفته او یک شوخی احمقانه و توهین‌آمیزه. رئیس جمهوری ونزوئلا در سخنرانی که از تلویزیون دولتی پخش شد با درخواست صلح از آمریکا خواست به گفته او از جنگ دیوانه‌وار دوری کنه. درخواست نیکولاس مادورو از دونالد ترامپ برای خودداری از جنگ و تاکید بر صلح در حالیه که تنش‌ها در منطقه به دلیل عملیات نظامی آمریکا علیه افراد مظنون به قاچاق مواد مخدر در کارائیب و اقیانوس آرام بالا گرفته. همزمان حملات آمریکا از 2 سپتامبر تا حالا دست کم 37 کشته بر جا گذاشته. War, not war, not war. Just peace, just peace, just peace. Forever, forever, forever. Peace forever. No crazy war. No a la guerra loca. No crazy war, no crazy war. اردوان روزبه، خبرنگارمون از واشنگتن، به ما پیوسته. اردوان، به نظر میسه که کاراکاس به جد نگران یک رویارویی نظامی است از سمت آمریکا. خب من فکر می‌کنم در این ویدیو کاملا نگرانی آشکار رو در چهره آقای مادورو می‌بینید و تأکیدی که حتی به نظر میاد ساده ترین کلمات رو مجبور از روی موبایل بخونه تا بتونه مسلط باشه. واقعیت اینه که برای آقای مادورو این دفعه خیلی با دور اول ترامپ تفاوت میکنه. دور اولی که ترامپ تلاشش رو کرد حتی برای تغییر و براندازی، اما به هر علتی به نتیجه نرسید. اما این بار مسئله کارتل‌های مواد مخدر چیزی است که بهانه حملات اصلی است. اگرچه گزارش‌ها دقیقاً نمیتونه تایید بکنن
حملاتی که شده دست کم 10 حمله هوایی و دریایی که آقای پیتر هگزت هم میگه و پس از اینکه حمله اخیر رو انجام دادن ویدیوهای اون رو توی جامعه مجازی شبکه توی اکانت خودش در ایکس گذاشت و تاکید کرد که آمریکا آماده هستش که عملیات خودش بعد از این حتی از روی در عملیات شبانه هم انجام بده. این اولین عملیات شبانه آمریکا هستش که کشتی رو که زده 6 کشته رو هم گذاشته و حالا با 37 کشته قبلی 43 کشته این عملیات در واقع در حمله متفاوت به نتیجه رسیده. آقای هگزت همچنین تاکید کرده، گفته در نیمکره ما درست اونجوری که ما با القاعده و نیروهای داعش برخورد کردیم با قاچاقچیان برخورد خواهیم کرد. اما از طرف دیگه نگرانی بزرگتر برای آقای مادورو این هستش که آقای ترامپ دستور عملیات CIA رو برای عملیات‌های پنهانی در واقع داده. عملیاتی که قطعا ممکنه اینجوری نباشه که فقط بسنده به مسئله مواد مخدر یا چیزای از این دست باشه و میتونه نگرانی بزرگی حالا از نظر براندازی برای این کشور باشه. کلمبیا در یک نامه رسمی اعتراضی اعلام کرده که از شهروندانش در این عملیات کشته شدن و نسبت به اقدام آمریکا ابراز نارضایتی کرده. اما کشور ترینیداد هم در یک همراهی در کنار ایالات متحده آمریکا از 28 و 26 اکتبر تا 30 اکتبر مانور دریایی برگزار خواهد کرد. گزارش هایی که نشون میده اینه که هواپیماهای نظیر B1 در منطقه نزدیک به خاک این کشور عملیات در واقع عملیات شناسایی هوایی داشتن و به این دلیل هست که بعضی از سازمان‌های بین‌المللی تاکید می‌کنن که در صورتی که این اقدامات ادامه پیدا کنه که واسه کشته شدن شهروندان بشه، در حالتی که نیاز به حمله فوری وجود نداره، میتونه یک نقض حقوق بشر باشه. اما در نهایت آقای ترامپ بر این باور هستش که کسی در این نیمکره اجازه نخواهد داشت کاری رو انجام بده. ممنونم از تو اردوان روزبه، خبرنگارمون از واشنگتن با ما. بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی هم از اورنج کانتی به ما پیوسته. آقای کیان، آیا داریم به سمت جنگ میریم؟ با درود به شما و بینندگان بسیار محترم، بله 60% تا 70% احتمال میره که عملیات نظامی هوایی و دریایی در ونزوئلا شکل بگیره. احتمال قوی این رژیم آقای مادورو صعود خواهد کرد، ولی عواقبی که داره قابل پیش بینی نیست. بخش بزرگیش مهاجرت، مشکلات دیگه در پی خواهد داشت. ولی بله، به نظر من همه آنچه را که میبینیم میگوید که ما یک 60-70% حدود جنگ داریم. اون 30% بقیهش هم اینه که یک جوری با وساطت برزیل و کلمبیا که ما باشون همکاری داریم، ببخشید میگم ما، منظورم دولت ایالات متحده است، من از سوی دولت صحبت نمی کنم، ولی با کلمبیا ما هم مشکل داریم، همین که یعنی در این درگیری کلمبیا هم در تیررس قرار گرفته، شاید غیر آمدانه، ولی هنوز ما کار میکنیم. با برزیل هم همینطور، چون اونجا اتفاقاتی داره میفته. روسا در منطقه فعال هستن، چینی‌ها در برزیل سعی میکنن که بازار لیتیوم رو برای خودشون کنترل بکنن. خلاصه ما دولت ایالات متحده دلیل زیادی داره برای اینکه در اونجا فعال باشه. از سال 1963 هم که ارتش جنوبی ایالات متحده تأسیس شده مرتب افزایش داشته. اونا میگویند که ایالات متحده مداخله میکنه. خب ایالات متحده نگران امنیت ملیش هست، در حالی که اونا نگران حفظ حاکمیتشون هستن و دلیل تضاد بین امنیت ملی آمریکا و حاکمیت اونها اینه که نوع حکومت اونها اجازه میده که خطر برای ایالات متحده رو به افزایش باشه، تا حدی تحمل میکنه تا به جایی میرسه که استفاده از نیروی نظامی برای حفظ امنیت آمریکا اجتناب ناپذیر میشه و فردا فکر میکنم الان درست در همون نقطه هستیم. آقای کیان، واقعا دعوا سر قاچاق مواد مخدر هست یا موضوع انرژی است و هژمونی آمریکا در نیمکره غربی؟ ببینید، هر وقت که شما در مورد لیتیوم در برزیل و یا اصولا نوع حکومت در منطقه در حیات پشتی آمریکا صحبت میکنید،
نمیتونیم اون مسائل دیگر رو که تاریخی، فرهنگی و دارای پیشینه قدیمی هستن کنار بگذاریم. ولی من سوال شما رو اینطور جواب میدم که اگر بپرسید که آیا این که ما برای مقابله با قاچاق مواد مخدر و بقیه چیزهایی که با اون میاد تلاش میکنیم و این تلاش به جای رسیده که دیپلماسی دیگه کار نمیکنه و ما بایستی از قوه قهریه استفاده کنیم، میگم اگر کسی چنین دلیل رو بیاره قابل قبوله. یعنی اون دلایل دیگر هم که وجود داره میتونه که در سایه این دلیل بزرگ باشه، ولی اینکه بگیم که نه ما داریم میریم که منابع لیتیوم رو در برزیل برای خودمون جمع بکنیم یا اینکه در ونزوئلا از منابع طبیعی استفاده کنیم یا کارهای دیگه بکنیم یا اصولا در مقابل رشد سیاسی و حضور اقتصادی روسیه و چین در اونجا جلوگیری کنیم، من فکر میکنم که بایستی ببینیم که آیا دلیل مبارزه کافی هست و به نظر من دلیل مبارزه با مواد مخدر دلیل کافیه. فردا بعضی ها یک تئوری هایی دارن مطرح میکنن، حالا نمیدونم اسمش تئوری توطئه میشه گذاشت یا نه، که دولت آقای ترامپ به دنبال منابع انرژی ونزوئلا هست، به خصوص با توجه به بی‌ثباتی هایی که ممکنه ادامه درگیری های روسیه داشته باشه در بازار انرژی یا حتی درگیری احتمالی با ایران که یک آلترناتیوی برای منابع انرژی فراهم باشه. ببینید، این که ما بگوییم که دولت ایالات متحده نگران این نیستش که در ونزوئلا چه نهادی از منابع طبیعی استفاده میکنه، به نظر من بی اطلاعی از آنچه که واقعیت هست. بدون شک اون هم مورد مهمی هستش، برای اینکه ما ایالات متحده براش مهمه که ببینه که استخراج از این حیات پشتیش توسط چه کسانی چه نهادی صورت میگیره و محاسبه بکنه ببینه که آیا این هزینه امنیت ملیش رو بالا میبره یا نه و سیاست خارجیش رو با تطابق به اون محاسبه ضرر و منفعت در اون مقایسه ها تعمیم بده. اینی که اگر کسی بگوید که بله نه شما دنبال منابع طبیعی ونزوئلا هستید، برای این کار واسه دلایل بسیار قوی تری بیاره، وقتی که اون دلیل بزرگتر وجود داره که نه ما ممکنه بله ما اهمیت میدیم به اون مطلب، ولی شما نمیتونید ما رو متهم به مداخله نظامی یا عملیات تهاجمی بکنید وقتی که ما داریم یک عملیات دفاعی، عملیات نظامی دفاعی انجام میدیم. ممنونم از شما. بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی از اورنج کانتی کالیفرنیا. حسن روحانی رئیس جمهوری پیشین ایران با ادامه انتقاداش از حاکمیت میگه جمهوری اسلامی چون تصور میکنه فعلا احتمال وقوع دوباره جنگ کم شده، دوباره بداخلاقی های قبلی رو از سر گرفته. حسن روحانی با انتقاد از عملکرد فعلی مجلس و شورای نگهبان گفته قوانینی که توسط این دو نهاد وضع میشن چون در مخالفت با نظر مردم ارزشی نداره. جنگ 12 روز اولش که تمام شده بود یک نسیم خوبی داشت می آمد، یه دفعه این نسیم قطع شد. حالا هم که فکر میکنن جنگ به این زودی نمیشه یا یه خورده عقب افتاده، دو مرتبه برگشتن به همون بداخلاقی‌های قبلیشون. حالا میگم فلان چیز نمیدونم فلان مسئله چی مجلس گفته چی گفته. حالا مگه مجلس چند درصد مردمن؟ چقدر مگه رأی اینا دارن؟ حالا اصلا رأی هم دارن، اصلا حقوق قانونی هم هست، همه چی درست. اگر یه چیزی برامون روشنه که 80% مردم مخالفن، قانونگذاری روبروی نظر 80% مردم این که غلطه، این که قانون نیست اصلا. وقتی یه چیزی 90% مردم مخالفن، میگه آقا ما در مجلس رأی دادیم، شورای نگهبان امضا کرده، که چه ارزشی داره کار شما؟ ولی یه وقتی است که 50% این برن، 50% اون برن، حتی 40% این برن، 60% اون برن، حتی 35% این برن، 60%، حالا میگیم اب نداره. اما یه وقتی 90% اون برن، 10% این برن، این که قانون نمیشه. ظاهرش البته نمیتونیم خیلی ایراد بگیریم، میگم خب قانونیه دیگه، مجلس بوده و رأی داده و شورای نگهبان هم امضا کرده و با قانون اساسی هم میشه قانون. بعد ظاهرش قانونه، اما روح این درست نیست. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو به ما پیوسته. آقای برزگر، آیا فقط غر زدن و ذکر مصیبت هست آن چیزی که حسن روحانی میگه یا صدای چیز بزرگتری در سر داره؟ با سلام به شما آقای فرزاد.
کاملا بستگی داره که ما از چه زاویه‌ای به این صحبت‌ها گوش بکنیم. یعنی مهم هست که مخاطب این سخنان رو چه کسی بدونه. به نظر میرسه همونطور که خود حسن روحانی گفت، برای 90% از مردم ایران این صحبت‌ها چیزی جز همان روزخوانی و تکرار حرف‌های عملاً بی‌معنایی نیست که خود او در تمام سالهای حضورش در عرصه قدرت در جمهوری اسلامی، چه به عنوان رئیس جمهوری، چه به عنوان دبیر شورای عالی امنیت ملی، یا به مذاکره کننده ارشد هستی، یا نماینده در مجلس، سمت‌های مختلف امنیتی که داشته، او در واقع در بسیاری از سرکوب‌ها نقش داشته. از سرکوب دانشجویان در سال 1378 بعد از هجره تیر در نظر بگیرید، تا خونبارترین سرکوب تظاهرات مردمی در تاریخ ایران در آبان ماه 1398 که حتی وزیر کشور او برگشت اون جمله معروف رو گفت که فقط یعنی از کمر به پایین هم تیر میزدیم. اما اگر از زاویه هواداران جمهوری اسلامی، همون 10% که حسن روحانی بهش اشاره میکنه بخوایم نگاه بکنیم، بله او هم سودای بزرگتری داره و هم در این حال در حال دفاع از خودش هست در جنگ گرگ هایی که درد گرفته. شما ببینید از زمان جنگ 12 روزه حسن روحانی شروع کرد به انتقادهایی به دلیل اینکه یک ابهام بسیار جدی پیش اومده بود برای وضعیت علی خامنه‌ای و رهبری او، و کسانی اینطور قلمداد کردند که حسن روحانی داره خیز برمی‌داره برای اینکه جانشین یا جایگزین علی خامنه‌ای بشه. این منتقدان او رو برآشفت و اونها شروع کردن به حملاتی تند، از کسانی مثل سعید جلیلی گرفته یا رسانه‌های مثل تصنیم و فارس و کیهان، تا کسانی مثل علی شمخانی که دیگه اوج این منازعه و درگیری بود. در واقع بسته به این که مخاطب او رو چه کسانی فرض کنیم، پاسخ سوال شما هر دو هست. برای مردم ایران حرفایی است بی‌معنی که محلی از اعراب نداره. کارنامه حسن روحانی مثل همه کسانی که در جمهوری اسلامی حضور داشتن برای مردم ایران روشن هست. جمهوری اسلامی نقاب‌های متفاوتی رو در این سالها استفاده کرده و مردم امروز به همه اونها در واقع آگاه هستن و شناخت دارن. در درون قدرت اما منازعه‌ای جدی وجود داره که حتی تا مرحله حذف یکدیگر پیش میرن، هم کما اینکه دیدیم که از ضرورت برقراری دادگاه صحرایی برای روحانی و تیم او، محمد جواد از جمله محمد جواد ظریف، صحبت شد. در واقعیت هم فکر میکنید نظام او رو تلاش خواهد کرد که ساکت بکنه یا برای روز مبادا در آب نمک نگرش میدارن؟ ببینید، روشن هست که همین الان در واقع ما به دو دسته از این مقام‌های جمهوری اسلامی رو می‌بینیم که برخلاف مرزبندی‌های قبلی مثلا اصلاح طلب و اصولگرا یا تندرو و میانه رو، کسانی هستند که امروز سعی میکنند فاصله خودشون رو با رهبر جمهوری اسلامی علی خامنه‌ای افزایش بدن، از جمله کسی مثل حسن روحانی که در سکوت محمد خاتمی به نوعی پرچمدار اون جریان شده و علنی‌تر از هر کسی دیگری میاد این صحبت‌ها و انتقادها رو مطرح میکنه. در مقابل طیف دیگری از مقامات هستند که در گذشته هم ممکن بود که نزدیک باشند به حسن روحانی، ولی به خاطر این ماهیت سیال بودن و ژله‌ای بودن، چون حزب واقعی در اونجا وجود نداره، همه که در واقع نشستگان بر سر سفره انقلاب هستن، کسانی مثل شمخانی، مثل علی لاریجانی سعی کردن در این مدت اینگونه نشون بدن که پیرو علی خامنه‌ای هستن، مواضع او رو دنبال میکنند و دنبال رو واقعی او هستند که از حمایت اون هسته مرکزی که در واقع از علی خامنه‌ای تا الان حمایت کرده برخوردار بشن. اینکه آیا واقعا اینها چنین قصدی دارند یا راه رسیدن به مسند رهبری رو
با این تصور که امیدوارم نادرست باشه که جمهوری اسلامی همچنان ادامه پیدا بکنه بعد از علی خامنه‌ای، شاید مسیر متفاوتی رو در پیش گرفتن و اصلا هم بعید نیست که اتفاقا همین کسان علی خامنه‌ای رو دارن سوق میدن به سوی این مواضعی که در واقع در ماه‌های اخیر شاهدش بودیم. یعنی علیرغم توافقی که مثلا با مسعود پزشکیان قبل از سفر او به نیویورک داشت، دیدیم که در زمانی که او در حال سفر به نیویورک بود در هواپیما اون سخنرانی رو کرد و اصلا سفر و سخنرانی پزشکیان رو بی اثر کرد. یا مواضع اخیر دیگرش که در واقع به نوعی به اصرار به جنگ و رد گزینه مذاکره هست برای اینکه بتونن در واقع این پرونده رو ببندن، مسئولیتش رو متوجه علی خامنه‌ای بکنن و فردای بعد از در واقع بدون علی خامنه‌ای رو با این بحث و نوید شروع بکنن که دوره تازه‌ای فرا رسیده، عصر تازه‌ای در جمهوری اسلامی آغاز شده و اون عصری که علی خامنه‌ای مسببش بود و باعث این شکست و تسلیم شد به پایان رسیده. ممنونم از شما. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا. به تازگی همزمان با موج واکنش‌ها به انتشار فیلم عروسی دختر علی شمخانی، مهرزاد بروجردی، پژوهشگر ایرانی آمریکایی، در صفحه اینستاگرامش نوشته که علی شمخانی در ترور پدرش ملک محمد بروجردی در سال 1357 دست داشته و او رو در کنار محسن رضایی، فرمانده پیشین سپاه، مسئول این قتل دونست. آقای بروجردی گفته شمخانی زمانی که عضو گروه مسلح منصورون بود این ترور را انجام داده. گروه منصورون یک گروه اسلامگرای مسلح مخالف پهلوی بود که در ابتدای دهه 50 در خوزستان شکل گرفت. اعضای برجسته این گروه محسن رضایی، علی شمخانی، محمد باقر ذوالقدر، غلام علی رشید، اسماعیل دقایقی و محمد جهان‌آرا بودند که بعدها به رده‌های بالای جمهوری اسلامی رسیدند. هدف منصورون تضعیف حکومت شاه از طریق عملیات مسلحانه بود. این گروه ابتدا به اماکنی مثل مشروب فروشی‌ها و کاباره‌ها حمله می‌کرد و با شدت گرفتن ناآرامی‌های انقلاب به ترور مقامات هم رو آورد. اقداماتی که با مجوز روحانیونی نزدیک به روح الله خمینی انجام میشد. در دی 1357 این گروه ملک محمد بروجردی مدیر شرکت نفت اهواز رو به دلیل مخالفت با اعتصاب کارکنان نفت ترور کرد. این گروه همینطور مسئول ترور یک مستشار آمریکایی و 2 افسر شهربانی در بهبهان بود. بعد از انقلاب بخشی از اعضای منصورون نقش کلیدی در تشکیل سپاه پاسداران و کمیته‌های انقلاب داشتند و به مناصبی مثل فرماندهی کل سپاه، وزارت دفاع و دبیری شورای عالی امنیت ملی هم رسیدند. مهرزاد بروجردی، استاد علوم سیاسی در دانشگاه علم و فناوری میزوری، به ما پیوسته. آقای بروجردی، از موقعی که شما این مطلب رو منتشر کردی واکنش‌های بسیار زیادی به خصوص در فضای مجازی به همراه داشته. یکم در مورد این پیشینه به ما بگید و چه شد که اصلا تصمیم گرفتید این رو علنا اعلام بکنید؟ بله، عرض کنم که همونجوری که شما هم در گزارشتون گفتین، واقعا درک اینکه سران نظامی و امنیتی جمهوری اسلامی پیشینشون چی بوده بدون درک جایگاه این گروه منصورون واقعا امکان پذیر نیست. شما میبینین که افرادی مثل آقای رضایی یا شمخانی از همون روز اول انقلاب این مناصب بالا رو دارن و سالهای سال یا رئیس سپاه پاسدارانن یا وزیر دفاع هستن، دبیر شورای امنیت ملی و غیره و غیره. برای من میخواستم که یه مقدار بعد از 47 سال مهر سکوت بر لب داشتن، به این خاطر که من یه آدم دانشگاهی هستم و میخواستم که تحقیقات علمی خودم تحت شعاع این مسئله تراژدی شخصی قرار نگیره. بنابراین بعد از اینکه به هر حال یک موقعیت علمی خودم رو تثبیت کردم، فکر کردم که در این زمان لازم است که این صحبت‌ها رو راجع به این گروه‌ها بکنم تا به این دینی رو که به تاریخ داریم راجع به شناسایی این افراد یه مقدار بپردازیم. آیا به دنبال دادخواهی هستید؟ امیدی دارید روزگاری در یک قلمرو قضایی بتونید دادخواهی بکنید؟ امیدوارم چنین روزی به هر حال برسه. به هر حال واقعیتش این است که خانواده‌های بسیاری از کارهای این گروه ضربه خوردن. درست 1 ماه
بعد از ترور پدر من اینها یک سرگرد عیوقی رو در اهواز ترور کردن، بعد سرهنگ دیگر رو در بهبهان زدن و نیروهای دیگری حالا از کارهایی که واقعا در زمان جنگ کردن و با ندانمکاری خودشون چه تعداد از این جوانهای کشور رو افرادی مانند آقای رضایی و شمخانی به کشتن دادن یا مجروح کردن. بگذاریم مسئله دیگری هست. به هر حال بله اون امید همواره وجود داره، ولی همونجوری که گفتم فکر میکنم در وهله اول برای من مشخص‌تر شدن بیشتر جایگاه این افراد هست که چه شکلی افرادی که واقعا کسی نبودن در یه شهری مثل اهواز اومدن و یک شبه این شکلی از پله‌های قدرت بالا رفتن و این مناصب رو به دست گرفتن. حالا شمخانی و رضایی دو نمونه هست. واقعیتش این است که تاریخ این گروه رو که من قصد دارم برای زمانی به نگارش در بیارم نشون میده که چقدر کارهای دیگه ای کردن. برای مثال یکی دیگر از افرادی که در این گروه بوده فردی بود به اسم آقای اسماعیل دقایقی که اون گروه بعد رو که متشکل شده بود از اسرای عراقی تشکیل داد و یکی از کسانی که ایشون تونست جلب بکنه برای این گروه آقای ابو مهدی مهندس بود، همون کسی که با آقای قاسم سلیمانی همزمان ترور شدن و نقش مهمی میدونیم که در گروه‌های عراقی بازی کرد. یا به هر حال نقش این افراد رو در عرض کنم لبنان هم میشه دید. در 30 جولای یا 31 جولای امسال وزارت خزانه‌داری امریکا گزارشی رو چاپ کرده که من امیدوارم این مطبوعات ایرانی ترجمهش بکنن و چاپش بکنن راجع به ثروت پسر آقای شمخانی، محمد حسین شمخانی یا با همون هکتور شمخانی، که واقعا این گزارش وقتی شما میخونین تعجب میکنین از میزان ثروت، از اینکه چه شکلی اینها تونستن و بیان با شرکت‌های مختلف کشتیرانی و تجارت رو عرض کنم از پاناما گرفته تا امارات متحده تا ایتالیا و جاهای دیگه به اصطلاح راه بندازن. و خب بیشک این حرف که آقای شمخانی که پسرشون داره واقعا با این تجارت نفت و عرض کنم پهپادها و موشک‌ها از این تحریم‌ها استفاده میکنه، همزمان کسی هست که در مقام دبیر شورای امنیت ملی سر مسئله برجام هم جلوی اون هم مانع ایجاد میکنه، اختلافاتش رو با آقای روحانی همه آشکارا میدونن. همه این مسائل واقعا دست به دست هم میده که ببینیم این فساد حکومتی به چه شکلی در جمهوری اسلامی جاری شده. ممنونم از شما. مهرزاد بروجردی، استاد علوم سیاسی در دانشگاه علم و فناوری میزانی. در آستانه روز بزرگداشت کوروش کبیر، جامعه ایرانیان تورنتو در کانادا مراسمی برای گرامیداشت بنیانگذار هخامنشیان برگزار میکنه. در این رویداد که با حضور هنرمندان برجسته از نسل‌های مختلف همراه شاهزاده رضا پهلوی هم سخنرانی خواهد کرد. خبرنگار ما مهسا مرتضوی از محل برگزاری این مراسم در تورنتو به ما پیوسته. مهسا، بیشتر به ما بگو در مورد این مراسم و سخنرانان. فرداد، با شما همراه میشم از شمال تورنتو، جایی که تا ساعاتی دیگه میزبان برنامه بزرگداشت کوروش کبیر خواهد بود. در آستانه روز بزرگداشت کوروش کبیر این برنامه داره در تورنتو انجام میشه به دلیل اینکه یادآوری بکنن به کسانی که داخل ایران هستن که این یکی از جشن‌های بزرگ ایرانیان بوده و میتونن بیشتر امسال در این جشن شرکت بکنن. اما خودت هم گفتی در صحبتات که هنرمندان از نسل‌های مختلفی در این برنامه شرکت می‌کنن. شاید یکی از اهدافی که داشته این برنامه همین هست، این که بتونه نسل‌های مختلف رو با هم آشتی بده، از نسل زد تا پیشکسوت‌هایی مثل لیلا فروهر، شهره آقداشلو، در مابین این سنین مازیار فلاحی، بابک امینی، اینها همه کسانی هستند که در این مراسم حضور دارند و در کنار شاهزاده رضا پهلوی قرار میگیرند تا بتونن در این بزرگداشت شرکت بکنن و این مراسم رو زنده نگه دارن. مراسمی که در همین سالونی که پشت سر من می‌بینی حدود فکر می‌کنم 800 نفر رو میتونه در خودش جای بده، کسانی که از در واقع مردمی هستند که اینجا در تورنتو در کنار شاهزاده رضا پهلوی قرار میگیرن تا
هم بتونن ایشون رو از نزدیک ببینن، هم بتونن نگاهی رو به آینده داشته باشن، نگاهی به بعد از جمهوری اسلامی، دوران گذار و کسانی که در واقع در حال تصمیم گیری هستند که بتونن چگونه این دوره گذار رو سپری بکنن. همونطور که پشت سر من می‌بینی که این صندلی‌ها اینقدر ساکت و آروم هستن، جنب و جوشی که پشت صحنه هست رو من باید برای شما توصیف بکنم. همین الان تا لحظه های پیش اینجا تست صدا بود و صدای خواننده های مختلف رو من میشنیدم. امیدوار هستیم که این یک برنامه در واقع مورد توجه باشه که میتونیم گزارش های بعدی من رو هم دنبال بکنیم تا با این برنامه همراه باشید. ممنونم از تو. خبرنگارمون مهسا مرتضوی از محل برگزاری مراسم در تورنتو کانادا. در آستانه دور تازه گفتگوهای پاکستان با طالبان افغانستان در ترکیه، نماینده ویژه بریتانیا در دیدار با مقامات طالبان به ضرورت تشکیل حکومت فراگیر در این کشور تاکید کرده. درخواستایی که با تشدید تنش‌های نظامی میان طالبان و پاکستان بیشتر هم شده. ریچارد لینزی گفته ثبات در منطقه مسئله کلیدیه و تاکید کرده که از طریق گفتگو راه حل‌های پایدار برای رفع تنش‌ها به دست بیاد. به تازگی پاکستان هم خواهان آزادی مردم افغانستان و تشکیل حکومت منتخب در این کشور شده. همکارم راضیه دانش از استودیو دیگر ما در واشنگتن به ما پیوسته. راضیه، در این سفرهای اخیر مقامات بین‌المللی مثل همین آقای ریچارد لینزی چه پیام‌هایی به طالبان منتقل شده؟ آقای ریچارد لینزی، نماینده ویژه بریتانیا در امور افغانستان که الان در کابل به سر میبره، گفته من چند پیام واضح رو دادم به وزیران و کابینه طالبان. اول از همه و مهمترین به اونا گفتم که شما باید تلاش بکنید برای رفتن به سمت حکومتی فراگیر، حکومتی که تمامی گروه‌ها و طیف‌های اجتماعی و سیاسی رو هم در بر داشته باشه. موارد دیگه‌ای که آقای لینزی اشاره کرده، گفته تاکید کردم روی مسئله حقوق زنان و برداشتن محدودیت‌ها علیه زنان و مجموعاً تمام محدودیت‌هایی که علیه مردم افغانستان توسط طالبان اعمال شدن که همون یکی از اونها محدودیت‌هایی که بر علیه اینترنت برای مردم افغانستان بس شده. این تازه‌ترین موردی نیست که جامعه جهانی و بریتانیا از طالبان خواستن که به سمت حکومت فراگیر حرکت بکنن. یوناما، دفتر نمایندگی سازمان ملل در افغانستان هم همین چند ساعت پیش یک بیانیه صادر کرد و اونجا گفت که درخواست میکنه از طالبان که حرکت کنند به سمت تشکیل حکومت فراگیر و تمام قد اعلام آمادگی کرده که حاضر در این روند هر آن چیزی که از دست سازمان ملل برمیاد انجام بده، با اشاره به اون طرح موزاییک، طرحی که در دوحه توسط سازمان ملل به طالبان پیشکش شد که کماکان اون هم مورد قبول طالبان نبود. حالا در کنار این درخواست‌ها کشورهایی مثل چین و پاکستان هم که از حامیان ابتدایی طالبان بودن، اونها هم جدیداً فشار رو علیه طالبان شروع کردن. در میانه تنش‌هایی که افغانستان و طالبان پاکستان داشتن، وزیر خارجه پاکستان این آرزو رو کرد برای مردم افغانستان و گفت امیدوارم که اونها هر چه زودتر آزاد بشن. آرزوی بسیار عجیبی بود از طرف وزیر خارجه‌ای که به گمانه بسیاری از منتقدین سالها بود که حامی طالبان بود و همچنین خواست که درخواست کرد از طالبان او هم که طالبان به سمت حکومت فراگیر برن. اما طالبان در این سمت مرز میگن حکومت ما یک حکومت ملی است، یک حکومت همه شمول هست و هیچ وقت این گزارش ها رو حتی از سمت نهادهای سوم، حتی از سمت سازمان ملل هم قبول نکردن. همیشه گفتن گزارش هایی که درباره فشار روی اقلیت ها، فشار روی مخالفان سیاسی ما هست، تمام اونها مغرضانه هست و یک طرفه است و در راستای تخریب امارت اسلامی که تمام قد داره تلاش میکنه که به رسمیت شناسی خودش رو تسریع ببخشه. همین چند ماه پیش بود که توسط روسیه به رسمیت شناخته شد. پرچم سفید طالبان در سفارت طالبان در مسکو بالا رفت. کشورهای دیگه شاید یک نگاهی داشته باشن ولی کماکان با آزمون و خطا دارن پیش میرن. از یک سمت با بعضی مقامات دیدار میکنن، مثلا والی بلخ یکی از مقامات پیشین امنیتی طالبان همین چند ساعت پیش رفته به تاجیکستان، در حالی که یک سفر رسمی نیست، اما این واکنش رو در میان منتقدین داره که شاید کشورهای آسیای مرکزی هم دارند پیروی میکنند از مسکو و شاید اونها کشورهای بعدی باشن برای به رسمیت شناسی و کماکان احتمالاً حکومت فراگیر به تعویق خواهد افتاد. ممنونم از تو راضیه دانش، همکارم از واشنگتن، و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید.